پاسخ دونالد ترامپ جمهوری اسلامی تا حالا به علاوه حملات هوایی بسیار گسترده به جنوب ایران، به ساختارهای پدافند جمهوری اسلامی، ویدیوهایی که اینجا بهتون نشون خواهم داد، یه سری از آنالیز تحلیل هایی که در مورد حملات آمریکایی‌ها در طول چند ساعت گذشته صورت گرفته. دونالد ترامپ با تری یینگز خبرنگار فاکس نیوز در اسرائیل صحبت کرده. تری یینگز گفت آقای ترامپ در سیچویشن روم بود، اتاق وضعیت، با جی دی ونس، کوشنر و ویتکاف، و اونجا آقای ترامپ ادعا کرده که مقامات جمهوری اسلامی زنگ زدن بهش التماس کردن که یک سری از این داستان رو بتونن جلوگیری کنن از اینکه جنگ بخواد گسترش پیدا بکنه. جمهوری اسلامی تکذیب میکنه، میگه اتفاقی نیفتاده. به هر ترفندی جمهوری اسلامی متوسل خواهد شد که بخواد جلوی این حملات رو بگیره. اتفاقی داره میفته پشت پرده. این داستان اینکه آقای ترامپ کسایی که ازشون حمایت میکنه در انتخابات میان دوره آمریکا در حزب جمهوری خواه و اینا برنده میشن و بعد میرن با شاهزاده رضا پهلوی دیار میکنن، این داستانش چیه؟ چند تا از کسایی که آقای ترامپ به شدت حمایت کرده بود ازشون در کنگره آمریکا و امیدواره که جای بعضی از جمهوری خواهانی که جزو بدنه اصلی هستن رو بگیرن. یکی دو تاشون با شاهزاده رضا پهلوی دیدار داشتن بعد از اینکه آقای ترامپ ازشون حمایت کرده برنده شدن. این به چه معنیه؟ پشت پرده چه اتفاقی داره میفته؟ و بعد همزمانی حملات آمریکا به جمهوری اسلامی در حالی که اسرائیل بیرون نشسته این بار از این حملات، و پیامی که شاهزاده رضا پهلوی منتشر کرد چند ساعت پیش در سوشال میدیای خودش مبنی برای که رژیم جمهوری اسلامی الان بسیار ضعیف شده، در یک شرایطی قرار گرفته که روزهای آخرش رو میگذرونه و مردم ایران نیرومندتر هستند از جمهوری اسلامی. چرا الان و تا حالا شاهزاده رضا پهلوی پیام هایی که میداد به مردم ایران بیشتر در مورد این بود که صبر داشته باشن، تحمل داشته باشن. این بار یه خورده داستان متفاوت بود. داشت میگفت مردم نیرومندترن، داشت میگفت سمت مردم میسته، و اتفاقاتی که الان در این قضیه داره میفته واضحا به من داره نشون میده که برای دونالد ترامپ هم گزینه دیگری نمونده غیر از شاهزاده رضا پهلوی. ایشون یک سابقه ای داره، سابقه طولانی داره، خانوادهش یک سابقه ای دارن که مشخص است. یه سری از دوستان میاد در کامنت ها، من میبینم کامنت ها رو میخونم، اظهار لطف میکنن در کل، فقط انتقاد میکنن که شما چرا انقدر ناگهان شروع کردی بعد از اینکه از تلویزیون های جریان اصلی اومدی بیرون. آتیش حمایت از شاهزاده رضا پهلوی بالا رفته. بعضیا برای من می نویسن که ما امید داشتیم که شما بیای گروه های دیگر رو هم حمایت بکنی، از گروه های دیگه هم صحبت کنی، دموکراسی قرار است باشد و بحث های دیگر. ببین، من اینو راجع به خودم بگم که مشخص شه همتون بدونید چندی. اولا حمایت من از ایشون به خاطر حمایت من از خانواده پهلوی بوده از کودکی و اینو همیشه داشتم. همیشه به خودم داشتم به خاطر اینکه نگاهی که من به محمد رضا شاه پهلوی داشتم از بچگی این بود که همیشه قبطه میخوردم. فکر میکردم اگر شاه بود زندگی ما چقدر تغییر میکرد. همیشه به خودم میگفتم این فشارهایی که به ما میاد، این وضعیتی که تو مملکت هست، این وضعیتی که برای جوونا هست، اگه شاه بود چی میشد؟ همیشه این برای من سوال بود. نکته دوم، برای اون دوستانی که میان میگن که شما از گروه های دیگر هم حمایت کنید. ببین، اولا من که وظیفه سیاسی ندارم. من شهروند آمریکام، ماگا هستم، طرفدار ماگام، عاشق آمریکام، عاشق ایرانم. آدم سیاسی هم آنچنان نیستم که بخوام بگم در داستانهای سیاسی برای خودم پست و مقامی دارم میبینم یا در آینده دارم یه کاری میکنم که از لحاظ سیاسی به هیچ وجه اصلا اون کار من نیست و علاقه هم بهش ندارم. به نظر من باید دیوانه باشی برای اینکه بخوای بری توی سیاست و سیاست ندار باشی یا عاشق اون کار باشی. اون چیزی که شما فکر میکنید نیست. اگه قرار یه سیاست مداری باشی که واقعا میخوای بری تاثیر بگذاری در کشور خودت، اصلا زندگی 24 ساعت دیگه مال خودت نیست. واقعا باید عاشق این کار باشی. نکته اینه که اگه من میدیدم حتی یک نفر وجود داره که بگم 1/10 قد شاهزاده رضا پهلوی از لحاظ سیاسی و توانایی اعتبار داره،
شاید مطرحش میکردم. مسئله این نیست که گروه های دیگه متحد بشن با هم دیگه چی کار بکنن یا چی کار نکنن. مسئله اینه که چی کار میکنه، چه روشی و چه فردی میتونه به ایران کمک کنه. بعضی ها هستن میشینن در ایران یا در خارج مدرکم گرفتن این تا فکر میکنن الان اگه اینا جمع شن و یه گروهی تشکیل بدن بقیه دنیا میان به اینا گوش میکنن. کسی شما رو نمیشناسه، هیچ کی شما رو نمیشناسه. اگه شما یه آدمی هستی که آدمی که کارپردازی، 10,000 نفر واسط کار میکنن، بیزینسی داری، آدمی هستی که در علم شناخته شده هستی، حالا اون یه چیزی. ولی این که صرف این که شما یه مدرک گرفتی و 4 نفر رفتید با هم دیگه کنگره با هم دیگه زدید که این دلیل نمیشه که بقیه مردم دنیا بخوام به اصلا اهمیت بدن. بعد فرضاً من اصلا میگم که یه گروهی بیاد اینجوری در ایران و یه حزب سیاسی تشکیل بده، شما حالا باید بری تازه خودتو معرفی کنی به دنیا. کسی نمیشناستت تو واشنگتن، کسی نمیشناستت تو اروپا، کسی نمیشناستت. باور کنید وقتی به شما میگم این قضايا رو میان میلیون میلیون تو این شهر خرج میکنن، میلیون میلیون که سناتور رو بکشونن بیاد مثلا تولد دختر یارو، فقط واسه اینکه سناتور بیاد تو خونش. و این پولا رو شما ندارید، توانایی رو ندارید. و در عین حال چه چیزی کار میکنه؟ 4 نفر نشستن یه حزب سیاسی زدن. خب تواناییتون چیه الان؟ با کی میخواید دارید صحبت کنید؟ فردا ایران آزاد شد دادن دست شما. الان هواپیما نداریم، مثلا هواپیما واسه مردم بخوان هواپیما مسافربری برن. شما رئیس بوئینگ رو میشناسی؟ شاهزاده میشناسه. شما با ایرباص ارتباط داری؟ شاهزاده خانواده‌شون میشناسه، بچه‌هاشون با هم رفتن مدرسه یه جا. شما شرکت های نفتی رو میشناسی؟ همه رو دونه به دونه میشناسه، با شاهزاده میشناسه، با همه خانواده‌شون ارتباط داشته و داره. اینجور چیزا مخصوصا آینده ایران. آینده ایران یه چیزی نیست که ما الان بدیم دست 4 تا بچه‌ای که تازه اومدن مدرکشون رو گرفتن حالا بیان آزمایش کنن، با آزمون خطا بخوام برن پیش برن. دلیل اینکه من از شاهزاده رضا پهلوی حمایت میکنم و ترامپ، به همون دلیلی که من از ترامپ حمایت میکنم. چون ترامپ الان ثابت کرد که یک کینگه در آمریکا. ترامپ رئیس جمهور نیست، رفتارش مثل یک کینگه. خانواده داره، خانوادهش یه دایناستی را انداختن، یک خاندان را انداختن. در هر زمینه شما میدی خانواده اینا موفقن. در ورزش موفقن. پدر بزرگش در آمریکا وارد شده بود، در ساخت ساز موفق بود، پدرش بود، مادرش آدم خاصی بود، برادرها و خواهراش. یه عمو داشت استاد MIT بود، استاد نوکلیر انرژی هسته‌ای بود. یه برادر دیگه‌اش خلبان بود، بچه‌هاش یکی یکی شما همش موفقن. دلیل این که الان همه دنیا اینا رو میشناسن و میان اسمشون روی هتل هست، رو همه جا اسمشون بزرگترین برند دنیاست، ترامپ. شما دیگه احتیاج نداری اینا بخوای بفروشی، همه میشناسن. اگه نمیشناسن اسکلن. الان توی دنیا شما نمیتونی فقط با اسم اینکه ما رفتیم یه دولت زدیم 4 نفر بچه جمع شدیم با هم دیگه بخوای بری، اصلا کسی به شما اهمیت نمیده. شما کی بودی، از کجا اومدی، خانوادت کیان. بعد ایشون 47 ساله در آمریکاست، در نیروی هوایی درس خونده، اینجا زن گرفته، بچه دار شده، 47 سال جلوی چشم ماست. جمهوری اسلامی دنبالشه، مجاهدین خلق دنبالشن، کلی آدم حسود داره دور و بر خودش. اگر ایشون ریگی به کفشش بود تو این 47 سال ما دیده بودیم. یعنی یک نفر من ندیدم که از ایشون سابقش پاکتر باشه، یه رزومه پاکتر از ایشون من ندیدم، که با این همه فشارهایی که به خودش و خانوادهش میاد که شما اصلا خبر ندارید و نمیدونید، چون ایشون به روی خودش نمیاره. به مرگ تهدید میشن، میگن میتره کننشون، میخوان اسید بریزن تو صورت بچه هاش، بارها و بارها، بارها و بارها. با این همه فشارهایی که روی ایشون هست، ما یه بار ندیدیم ایشون درگیر یه رسوایی اخلاقی سیاسی، هیچی. شما مقامات جمهوری اسلامی رو نگاه کنید، ببینید چه کثافت های فاسدی هست. و بعد عاشق پولم هستن، عاشق غربن، دروغ میگن، اونجوری ریش تحریش میذاره یارو، بعد میره تو اروپا واسه خودش میخواد بره بچرخه، حال آدم رو به هم میزنن. شما اینو نمیبینی از شاهزاده رضا پهلوی. بعد الان آمریکا، اگر شما فکر میکنید در ایران آزاد شما میتونی بیاید یک ایران آزاد تشکیل بدید که قوی باشه و قدرتمند باشه و آمریکا رو هم بذاره کنار، تموم شد اون داستان. الان بعد 47 سال من فکر کنم مردم ایران بهتر از همه میدونن که
هم به نفعشونه و هم هیچ متحد بهتری از آمریکا نخواهند داشت. متحد یعنی قراره با هم دیگه اینجوری نزدیک با هم دیگه باشن. خب آمریکا کیو میشناسه الان در ایران؟ چون مثلا یه نفر اومده اینجا یه دانشگاهی رفته یه درس خونده که دلیل نشد که شما حالا کسی بشناستت. که الان آمریکایی‌ها حاضر نیستن بیان به هیچ وجه بخوان در ایران آزاد با یک تیمی کار کنن که یه احتمالی وجود داشته باشه که اینا ضد امریکایی باشن. دوباره همه اون بدبختی ها بخواد تکرار بشه. به هیچ وجه همچین چیزی نیست. خانواده پهلوی شناخته شدن در آمریکا، میشناسنشون، اعتقادات اسلام عجیب غریب ندارن. در ضمن برای آمریکایی‌ها فوق‌العاده خوبه این قضیه. یعنی شما نگاه کن ببین، بعد از این همه مدت که خاورمیانه در منجلاب اسلامی فرو رفته بود، منجلاب اسلامی فرو رفته بود، الان یک حکومت طرفدار غرب، طرفدار آمریکا میاد، مردم یه نفس راحتی میکشند، تو اون منطقه صلح و آرامش میاد، ایران دوباره میتونه با بقیه دنیا درش رو باز کنه، بتونن با هم دیگه فعالیت بکنن، بتونن با هم دیگه ترید کنن، بیزنس بکنن. و این داستان اگر من میدیدم حتی یک دهم، یک صدم درصد وجود داره، اگر ما به ایشون ندیم میرسه به امثال مریم رجوی ها. اینو اصلا شک نداشته باشید. گروه های تروریست و آدمکش و اینا انقدر هستن، انقدر. و این افرادی که به اسم آدمای لیبرال میان بعضی وقتا به شما یه حرفایی میزنن، یا طرف تا دیروز دلغک بوده الان یهو میاد میشه متخصص ژئوپلیتیک، اینا توی عمرشون تا حالا توی جنگ، توی درگیری شرکت نکردن، یه گلوله بغل گوششون شلیک نشده. دونالد ترامپ جلوی گلوله وایساد، بلند شد گفت فایت فایت فایت. خیلی از اینای دیگه بلندشن خیس کردن خودشونو، تو عمرشون ندیدن چیزی شبیه این. رضا پهلوی انقدر تهدید میشه، انقدر جاهایی هست که بهش میگن نرو، اف بی آی بهش میگه نرو، سی آی بهش میگه نرو، دنبالش اسرائیلیا بهش میگن نرو، پاس پا میشه میره. چرا؟ چون انقدر معرفت داره که بخواد واسه مردم ایران این کارو بکنه. خودش هم اگر نگاه بکنی هیچ علاقه ای نداره که بخواد که پادشاه بشه، هیچ علاقه ای نداره، به خاطری که من بهش اصلا هیچ خورده ای نمیگیرم واقعا. اگه نگاه کنی ببینی با پدر بزرگش چیکار کردن، با پدرش چیکار کردن، با خانوادهش چیکار کردن، خواهرش، برادرش. و ایشون پسر شاهه تا ابد، پسر شاه میشه شاهزاده، تموم شد. ایشون شاهزاده است، تو آمریکا هم مثل کینگ زندگی میکنه واسه خودش، احترامم داره، لای مردم هم میره، زندگیش عالیه، بچه هم اینجا به دنیا آمدن، اینجا بزرگ کرده. یعنی زندگیش خوبه، مثل خیلی های دیگه نیست توی داستان سیاسی ایران که اگه همین آب باریکه هم که از این و اون پول میگیرن نباشه، یارو باید بره هیچی کاری بلد نیست، هیچ کاری بلد نیست انجام بده. ایشون هزار و یک گزینه داره. اگه این کارو داره میکنه مردم ایران میفهمن، معرفتش رو میفهمن. بعدم مردم ایران ایشون رو نگاه میکنن، یاد پدرشون تو ذهن مردم ایران تداعی میشه. یعنی مردم ایران اتفاقا این دفعه خیلی باهوش عمل میکنن. اگه مردم میرن تو خیابون جاوید چا میگن، بله من متوجهم یه بخش بزرگی از اون افرادی که در ایران میان تو خیابونا جاوید چا میگن از لج رژیم میگن، چون میدونن رژیم از پهلوی ها متنفره، اینا میرن میگن جاوید چا، بخاطر میخوان لج رژیم رو در بیارن. ولی پشت این تو ناخودآگاهشون یه انتخاب درست صورت گرفته، به خاطر اینکه مردم 47 سال نگاه میکنن، اصلاح طلب، احمدی نژاد، طرفدارای نمیدونم مشایی، خامنه ای، یک مش گرگ، یک مش دل دوست، همشون فکر میکنن میگن خب تو تاریخ اون جایی که ما اطمینان داشتیم که همه چی خوب بود کجا بود؟ خود به خود میرسید دوره پهلوی، میخوام برگردن به اون. این دلیلی که از شاهزاده هم حمایت میکنن اینه، امید دارن که یه جایی ایشون بیاد مملکت رو برسونه به اون نقطه‌ای که از لحاظ سیاسی که دوره پدرش بود، در ایشون سیمای پدرش رو میبینن. حالا هست اونقدر نیست داستان. و خب خیلی هم هستند که الان تو این چند وقته خودشون متوجه شدن در خارج از ایران. یعنی اینجا ما تظاهراتایی داشتیم، کسایی بودن ارگانایز میکردن و میکنن تظاهراتایی که اصلا به رضا پهلوی توهین میکردن تو روش و مسخرش میکردن و تحقیرش سعی میکردن بکنن پشت سر هم تو همین شهر.
تظاهرات هم میذاشتن. انقدر مردم اومدن جاویدشاه گفتن پرچمای شیر خورشید افراشتن، خودشون اینا رو رفتن، اینا هم گفتن باش. و مدل اصلیش هم همینه. مدل اصلیش هم همینه. مدل اصلی اینه که مردم ما باید بریم همه جا. این یه داستانی نیست که ما فقط با 4 تا از دوستامون جمع شیم بریم تظاهرات، کس دیگه هم راه ندیم. شما باید بری تو زمین حریف بازی کنی. تو زمین حریف باید بری اونجا، تو زمین حریف گل بزنی. اینجوریه. این یک جنگه که ادامه داره. شما بری تو زمین حریف، 10,000 نفر هستن، 5 نفرشون هم متقاعد کنی ذهنشون عوض شه، 5 نفر بردی تو. از دونالد ترامپ یاد بگیرید، از استیو بنن یاد بگیرید. اینا یه جنگی نیست که یه دفعه شما رأی بدید و داستان تموم شه. فردا هم ایران آزاد بشه، همه باید باشن توی صحنه. همه باید تو صحنه باشن. هر کسی میخواد خود زاویه بگیره گوشش رو بکشن، اینکلودینگ خود بنده. اگه هر کسی هست هر چیزی بهتون میگه، بهش فکر کنید. از جمله این چیزی که من دارم به شما میگم، اول بهش فکر کنید و ببینید آقا این طرف خودش میگه من نمیخوام بیام پادشاه بشم، دنبال قدرت نیستم، میخوام بیام ایران رو فقط نجات بدم، بذارم توی دوره گذار. و بعدم در رو نمیبنده روی پادشاه بودنشم. میگه من واسه انتخابات توی هیچ انتخاباتی شرکت نمیکنم. خب حق داره، هیچ پادشاهی با انتخابات نمیاد. پادشاهی قراره برگرده، مردم باید یه رفراندوم به پادشاهی رأی بدن، به خاندان رأی پهلوی بگن آقا این چیزی که ما میخوام، سیستم پادشاهی به خاندان پهلوی. توی اون رفراندوم سیستم مشخص کنن، بعد خودش خود به خود پادشاه میشه. پادشاه موقعی میشه که تاج بره رو سرش. ایشون دنبال این حرفا نیست. یکی از دلایل جذاب بودنش هم همینه، تشنه قدرت نیست. آدمیه که مشخصا هزار یک استعداد داره، هر کاری دست بذاره روش طلا میشه. احتیاجی نداره فقط بخواد بیاد یه کاری رو انجام بده، کار سیاسی بکنه. تا کار سیاسی نکنه موفق داره تو بیزنس هایی که خودش داره. و بنابراین به اون دوستانی که میان میگن چگونه است که شما حمایت میکنی از شاهزاده رضا پهلوی و چرا از گروه های سیاسی دیگه حمایت نمیکنی، والا میگم اگه ما یک گروه سیاسی میدیدیم که نصف قد ایشون هم داشت، حمایت میکردیم. اگر میدیدیم یک گروهی وجود داره که حداقل میشناسنشون در خارج از ایران، اینکه شما پاشید برید، اینکه شما فقط پاشید برید یه دونه کنگره بزنید، 4 نفر با هم دیگه بشینید در گوشی صحبت بکنید، به جایی نمیرسید. شما کیو میشناسی؟ چه چیزی میتونی ارائه بدی؟ چه عدد ولیویی داری؟ ارزش افزودت چیه؟ و خب نیستن. برای همینه که من از ایشون حمایت میکنم. از ایشون حمایت میکنم. نوفدی هم نیستم، همونجوری که میبینید. از جایم پول نمیگیرم، به عشق مردم ایران این کار رو انجام میدم. برنامه خودم رو دارم، برند خودم رو مستقل ایشون هم تغییر میکنم، خاندان پهلوی هم تغییر میکنم. و تا اونجا که بتونم برای من برای بیننده هم کار میکنم. بیننده هم اینو میخوان، میرم دنبالش. اگر یه روزی بیننده هم نظرشون تغییر میکرد، میگفتن برو دنبال یه چیز دیگه، میرفتیم دنبال یه چیز دیگه شاید. این یه نکته بعدی در مورد آقای ترامپه. صحبت هایی که میشنوم خیلی از این افراد خودشون رو رسمی تحلیلگر معرفی میکنن، اشتباه کرد اینجا رو، اشتباه کرد فلان. من نمیگم دونالد ترامپ اشتباه نمیکنه. اوکی، من نمیگم دونالد ترامپ اشتباه نمیکنه، ولی خطی که داره میره رو باش موافقم. خطش میفهمم. خطش مبارزه با چینه، برای اینکه چین داره امریکا و همه دنیا رو قورت میده. خطش اینه که جلوی روسیه بیسته، از طریق هم مذاکره سعی کنه نرمشون بکنه و در این حال محکم بکوبتشون محکم. و میبینید اوکراین داره میره 1200 کیلومتر داخل عمق خاک روسیه میزنه. با جمهوری اسلامی از روز اول اختلاف داشته و مشکل داشته، به کشورهای عربی اعتماد نداره، توی جیب اسرائیل نیست، توی جیب هیچ کی نیست، خودشه، راه خودشه. خطشو من میفهمم. دونالد ترامپ و کسایی که میان راجبش حرف میزنن، اگر شما در جنبش ماگا نباشی اصلا نمیفهمی چه اتفاقی داره میافته. اگه فقط میخوای آقای ترامپ رو نگاه کنی، فقط سرگیجه میگیری. ایشون هر روز میگن، بعضی وقتی حرفایی میزنه توی یه جملهش 2 تا تناقض عمدی هم هست، مدلش اینجوریه. و کشید این داستان، الان کشید به ایشون که الان ایشون بیاد این عملیات رو انجام بده. کسایی که میان لیلای ارائه میدن که همش غلطه بدونی که بدونن، اصلا حتی انگلیسی هم خیلی هاشون بلد نیستن یا تو ماگا نیستن
یا توی آمریکا اصلا نیستن بعضی از این آدما و میان میگن این دنبال این که بخواد توافق کنه و مذاکره کنه و یه چیزی گیر خودش بیاد. این مسئله خیلی مسئله بزرگتری از جمهوری اسلامیه برای دونالد ترامپ. این مسئله مربوط میشه بخش عمدهش به جهان اسلام. تا وقتی جهان اسلام هست، اسلام سیاسی هست، غرب آسایش نخواهد داشت. مردم، کسایی که در دنیا به دنبال بیزنسن، به دنبال علمن، به دنبال آزادیان، آسایش نخواهد داشت. یعنی دونالد ترامپ میدونه الان هم این وضعیت یک جوریه که ایشون به خاطر اینکه مستقله و باج هم نمیده به هیچ کشوری تو اون منطقه، برای خیلی از این کشورهای عربی هم فوق العاده بد شده. حالا گوش کنید ببینید چه اتفاقی افتاده که ما به اینجا رسیدیم در این دعوایی که الان وجود داره. اولا این ویدیویی که ای آی تری درست کرده، باز این شبکه رو چندمین باره که من معرفی میکنم در یوتیوب. یه شبکه‌ای که از لحاظ ترن اراوند کاری اصلا بی‌نظیرن و من مطمئنم تعداد آدمای زیادی تو این شبکه کار میکنن و مطمئنم که سورسشون سورس اطلاعاتیه، به خاطر که چیزایی که میدونن و در ویدیوهاشون پخش میکنن شما هیچ جای دیگه نمیشنوید و مو هم لای درزش نمیره. اطلاعاتش همه دقیقه. یک ویدیویی منتشر کرده از عملیات نجاتی که آمریکایی‌ها انجام دادن در خلیج فارس و اینکه این هلیکوپتر آپاچی چگونه مورد حمله قرار گرفته، در چه ساعتی. 11:33 همونجوری که می‌بینید ادعا میکنه پهپاد 136 شاهد بهش خورده. ادعا میشه و ادعا میکنن که یک بمبی هم در درونش بوده، همونجوری که میبینید که این بمب در نهایت منفجر نشده، ولی خود هلیکوپتر همونجوری که میبینید در خلیج فارس میفته و این شهپادهای امریکایی که با ای آی کنترل میشن رفتن در چه مختصاتی پیداش کردن، خلبانا رو برداشتن آوردن بیرون. و بعد توضیحاتی که ای آی تلی در این داستان میده در مورد عملیاتی که انجام میدن این است که احتمال بسیار قوی امریکایی ها به خاطری که در طول تمام این چند مدتی که مثلا آتش بس بوده خیلی از این تانکرهای نفتی و خیلی از این کشتی های باربری رو شبا آروم خارج میکردن از خلیج فارس و خیلی هاش توسط هلیکوپترهای آپاچی اسکورت میشده. جمهوری اسلامی، این چیزی که ای آی تلی میگه، شروع میکنه موج بعد از موج پهپاد میفرسته که یکیش بخوره به اینا، به خاطر که رادار ندارن، چششون کوره. و به نوعی اون چیزی که ای آی تلی میگه اینه که اتفاقی این پهپاد خورده. هنوز برای من این داستان میلنگه. اما قضیه این که این اونجا چیکار داشته میکرده توی لایو قبلی گفته بودم، الان یه خورده برای من روشن‌تر شده. یعنی اینکه مخصوصا آقای ترامپ هم اومد گفت ما میلیون ها بشکه نفت رو تو این چند وقته از زیر دماغ جمهوری اسلامی کشیدیم و تنگه هرمز آوردیم بیرون و میلیون ها بشکه از نفت خود جمهوری اسلامی رو آقای ترامپ ادعا میکنه که توقیف کردن و فروختن بعضیاش آمریکایی‌ها. یعنی این هم خیلی جالبه. چگونه ما رسیدیم به اینجا؟ 40 خورده ای روز حمله کردن آمریکایی‌ها، تمام اهداف مهم رو زدن در ایران، اهدافی که میشناختن. دیگه واقعا اهدافی نداشتن بزنن. تمام رهبرهای اصلی رو زدن، تمام سایت های اصلی ساخت و پرتاب موشک رو زدن، پهپادها اینا همه رو زدن. یه سری از زیر ساخت های نظامی رو زدن، از بین بردن. دیگه هدفی نداشتن بزنن. احتیاج بود که مدت بشین عقب نگاه کنن از توی ماهواره ها، ببینن اهداف جدید چیه. جمهوری اسلامی اینجا تکون تکون داره میخوره، بعضی از موشک ها رو از زیر خاک در میارن، با هم دیگه حرف میزنن، جمع میشن یه جاهایی. اطلاعاتشون رو بیشتر کردن آمریکایی‌ها تو این چند وقته. بعد محاصره دریایی رو راه انداخت دونالد ترامپ. محاصره دریایی باعث شد جمهوری اسلامی بی پول شه. محاصره دریایی که آمریکایی‌ها راه انداختن باعث شد که جمهوری اسلامی بی پول شه. بعد از یه مدت فشار اومد بهشون، سعی کردن یک جوری تلافی کنن و به یک سری از اون زیرساختای انرژی کشورهای همسایه حمله کنن. به زیرساختای عربستان حمله کنن، به زیرساختای بحرین و قطر حمله کنن. منابعی که من تعقیبشون میکنن میگن که جمهوری اسلامی در همون حمله‌ای که به اسرائیل انجام داده بوده یه سری حمله هم به عربستان انجام داده. صدای آژیر خطر کشیده شده در عربستان، یه جاهای آتیش گرفته، صدای انفجار اومده. امشب هم این اتفاق افتاده. عربستان و سعودی رو تکذیب میکنه، میگن چه اتفاقی نیفتاده. چرا؟ جمهوری اسلامی
سیاستش اینه که خب من که یه سری زیرساختای انرژی دارم، زیرساختای انرژیم الان کار نمیکنن. بعدم حملاتی که به اسرائیل کردن، اسرائیل باعث شد که اونا حمله کنن به اصلویه، حمله کنن به فازهای مختلف پارس. این اسرائیل که زیرساخت انرژی اونجوری نداره. اسرائیل نگاه میکنه میگه جدی دلت میخواد وارد جنگ بشی؟ واقعا میخوای بریم توی جنگ انرژی؟ میخوای یه کاری کنم 1 لیتر نفت نتونید تولید کنید 2 شبه تمام زیرساختاتون رو بزنن؟ و حمله میکنه به زیرساختای انرژی. اسرائیل که زیرساخت انرژی اونجوری نداره، جمهوری اسلامی نمیتونه بزنه. بنابراین جمهوری اسلامی فکر میکنه خیلی خوب چیکار بکنیم؟ بریم به زیرساختای انرژی کشورهای حاشیه خلیج فارس حمله کنیم، بازار نفت رو بریزیم به هم. داستان اینه که زیرساختای انرژی کشورهای عربی جزو منافع آمریکا حساب نشه، بنابراین آمریکایی‌ها ازشون دفاع نمیکنن و کشورهای عربی هیچ کدومشون نه جربزه دارن، نه قدرت نظامی دارن، نه توان اینکه با جمهوری اسلامی بخوان مقابله بکنن و دارن. لحاظ نظامی در یک درگیری نظامی مستقیم بدون حضور آمریکا و اسرائیل، این کشورها چند تا کفتر میتونه بیاد بگیرتشون واقعا. یعنی عربستان سعودی ارتشی نداره اونجوری که بخوان جلوی کسی وایسن. اکثرشون خارجی ان، خلباناشون هم اکثرشون خارجی ان. شما خلبان سعودی اونجوری ندارید. سیستم کشور بر اساس این گذاشته شده که عربستان چون از مردم خودش میترسه، نمیخواد مردمش ادوکیتد باشن، نمیخواد مردمش درس بخونن. اونا هم مردمش یه جوری ان که زیر یوغ اسلام، یه مدل دیگه ای از اسلامن اونجا، و واسه اینکه ساکت نگرشون داره بهشون سوبسید میده. بنابراین جمهوری اسلامی حمله میکنه عربستان. عربستان آجی روشن میشه، میتره که ولی از نمیتونه واکنش نشون بده. بنابراین عربستان تکذیب میکنه، میگه اصلا به ما حمله نشد. چرا؟ چون اگه قبول کنه حمله کرده جمهوری اسلامی به تاسیساتش، عربستان سعودی هم باید حمله متقابل بکنه، یا اینکه ضعیف به نظر میاد. و الان عربستان پاپس کشیده، کشورهای عربی پاپس کشیدن غیر از امارات. امارات وایستاده محکم و دارن سعی میکنن تو این وسط میانجیگری کنن. آقای ترامپ به میانجیگریشون گوش میکنه ولی وارد این داستان نمیشه. دونالد ترامپ وارد این جنگ نشد ابتدا و گفت بذار این قضیه ادامه پیدا کنه تا داد ماگا در اومد. یعنی من به شما بگم عالم و آدم در ماگا، اونایی که میشناسم الان توی این چند وقت من نگاه کردم، الان خوشحالن ازش، دوباره راضی‌اند. چون به هیچ وجه ماگا نمیخواد توافق، اصلا هیچ توافقی با جمهوری اسلامی امضا بشه. اون یه بخشی هم مثل جی دی ونس و تاکر کارسون که به شما اونجوری نشون میدن راجبش حرف میزنن، اونا هم حاضر نیستن زیر خیلی از این قراردادها رو امضا کنن اگه دونالد ترامپ پشتشون نباشه. چون جمهوری اسلامی بهش اعتماد نمیشه کرد. جمهوری اسلامی هر قراردادی میتونه امضا کنه بعد بزنه زیرش. قرارداد امضا کردن مهم نیست، اینکه شما این قرارداد چجوری میخوای اجرا کنی مهمه. بنابراین ترامپ نشست عقب تا جایی که این درگیری ها بیشتر شد. اسرائیل حمله کرد، یه سری از پایگاه‌های سپاه رو زد، یه سری از زیر ساختای انرژی رو زد، و جمهوری اسلامی هم حمله کرد به عربستان و الان عربستان هم بی‌دفاع مونده و جرئت نداره حمله کنه به جمهوری اسلامی. و الان بهترین موقعیت برای دونالد ترامپ، برای اینکه الان به عرب ها میگه که ببین زیر ساختاتون زیر آتیش جمهوری اسلامی. منم دیگه خسته شدم، دیگه تحملم به پایان رسید. دنبال نگوشیشن رفتیم، دنبال مذاکره که رفتیم، جمع کنید بیاید بیرون. جمهوری اسلامی تلفن ما رو داری، اگه خواستی اینو امضا کنی تلفن بزن، میایم امضا میکنیم، وگرنه وقت ما رو دیگه تلف نکن. جنگم میکنم، یه جاهایی هم محدود میزنم. امروز هم به خبرنگار فاکس نیوز تری لینکس گفته حملات، 1-2 ساعت پیش گفته حملات علیه جمهوری اسلامی به زودی متوقف میشه ولی ممکنه فردا برگردیم. اینو گفته دونالد ترامپ. یعنی الان این داستان ابهام و از ابهام در مذاکره برده به مرحله لول بعدی. ابهام در این که شما هر روز یه پس کردنی میخوری یا میای امضا میکنی، دوباره نه فردا دوباره یه پس کردنی دیگه میخوری، دوباره میای امضا میکنی. جمهوری اسلامی موشک پراکنیاش، اگه گوش کنید به یه سری از این تحلیلگرایی که دارن، یارو اسمش خودم گوشه خوش چهره، یه شوخی میخواستم بکنم حالا بیخیالش شدم در مورد همین خوش چهره، ولی اومده میگه که شما دلیلش اینه که ترامپ این کارا رو داره میکنه واسه اینکه آستانه تحمل جمهوری اسلامی رو امتحان کنه. اگر اونا 1 میزنن 2 میزنن شما باید 10 بزنی، اگه 10 نزنی ترامپ همین کار هی میکنه، هی این کار رو انجام میده. و مسئله اینه که جمهوری اسلامی توان زدن 10 نداره. جمهوری اسلامی الان توانش همون 1 و 2، اگه میتونست میزد.
جمهوری اسلامی از اینکه منطقه رو به آتیش بکشه هیچ ابایی نداره. مردم خودشون رو تو خیابون قتل عام میکنن، چه برسه به کشورهای دیگه. و فوق العاده توی این چند وقته الان تونستند که آمریکایی ها به یه جایی برسن که مهمات زیادی آوردن تو منطقه، توانایی‌هاشون رو تو منطقه افزایش دادن، تونستن الان به عربا نشون بدن که اگه وارد جنگ نشن، اگه وارد شط دفاعی اسرائیل و آمریکا نشند، سرنوشتشون همین جوریه. چند وقت یه بار هی موشک میخوره تو تاسیساتشون و جمهوری اسلامی هم متوقف نخواهد شد. جمهوری اسلامی متوقف نخواهد شد اینجوری. صحبت‌های شاهزاده و هماهنگی صحبت‌های شاهزاده در مورد چیزایی که امروز گفت و گفت جمهوری اسلامی ضعیف، مردم خیلی نیرومندترن. با این حملاتی که آمریکایی‌ها داره میکنن، برای من مثل روز روشنه که در واشنگتن دیگه رفته لول بعدی، رفته لول رژیم چنج، تغییر رژیم تنها راهه. با هیچ بخشی از جمهوری اسلامی نمیشه توافق رسید. جمهوری اسلامی یک نظامیه که ثابت کرده بارها و بارها که حاضر نیست به جامعه جهانی برگرده، حاضر نیست عادی بشه، نرمال بشه. و این واضحتر و واضحتر داره میشه. من از اینکه دونالد ترامپ سعی کرده با مذاکره داستان رو به یه جایی برسونه ناراحت نیستم. ترامپ اونقدر خوب به اندازه که ما جمهوری اسلامی میشناسیم اون نمیشناسن. حالا داره متوجه میشه و هر وقت ماهی رو عذاب بگیری تازه است. حملاتی هم که انجام دادن الان آمریکایی‌ها بیشترش به نظر میاد به جنوب تهران بوده. پدافند جنوب تهران رو زدن، 49 تا موشک تاماهاک شلیک کردن. جنگنده های نسل چهارم گفتم F-15 ایگل و F-18 های هورنت خیلی درگیر بودند. وزیر جنگ آمریکا پیت هکست امروز اومد صحبت کرد و گفت تمام پدافند جمهوری اسلامی و سپاه رو در جزیره‌های مختلف مورد هدف قرار خواهند داد. امکان داره دوباره برگردند. آمریکایی ها باید منتظر بود و دید آیا جمهوری اسلامی حاضره آتش بس اعلام بکنه و عقب بشینه یا شروع میکنه و ادامه میده به این قضیه. الان دونالد ترامپ در وضعیتی که داشت توی حزب خودش، داشت توی بیس خودش پایین میرفت. این حملات باعث شده که دوباره برگرده سری سعودی بگیره و آقای ترامپ از این خوشش اومده، از اینکه این قضیه اینجوری الان همه میان بهش میگن دست در نکنه، دمت گرم که زدی تو دهن اینا. بعید میدونم داستان برگرده به وضعیت سابق، به وضعیتی که هم آتش بس هست و نیست. بالاخره این داستان یه جایی باید شکسته بشه، چون صلحی وجود نداره، توافقی وجود نداره بین اینها و توافقی هم وجود نخواهد داشت. جمهوری اسلامی هم چه که گفتم بارها و بارها امتحان شده است و جایی برای جمهوری اسلامی نیست. بنابراین الان توپ در زمین عرب هاست که باید دقت بکنن و متوجه شن که منفعت خودشون بهترش اینه که وارد پیمان دفاعی امریکا و اسرائیل بشن، پیمان ابراهیم. دست از این مسخره بازی ها و اینی که شما به ظاهر میگید با یهودیا بدید ولی در باطن میدید با هم دیگه کیک میخورید و فالوده اون زیر، دست از این کارا دیگه بردارید. دست از تبلیغات ضد آمریکایی و اینکه هی بخواد دنبال اسلام سیاسی برید بردارید. و بعدم واسه کشورهایی مثل قطر که فقط کارشون سوء استفاده از اسلامه برای اینکه بخوان تو جاهای مختلف به هم بریزن دنیا رو، پیام بسیار واضحی داره دونالد ترامپ. اونا هم باید بیان تو خط اسرائیل و آمریکا یا خودشون برن از کشور خودشون دفاع کنن. آقای ترامپ ارتش آمریکا دیگه از این کشورها دفاع نخواهند کرد. دفاع این کشورها با خودشونه، مگه اینکه وارد جنگ بشن، مگه اینکه خودشون شروع کنن هزینه‌های جنگ رو پرداخت کردن، مگه حاضر شند بیان و به قول آمریکایی‌ها get some skin in the game، بیان تو خود قضیه درگیر شن، نه اینکه بشینن از دور و فقط بگن نه ما بی‌طرفیم، نه ما نمیتونیم حریم هواییمون رو بدیم به شما، نه ما با کشور دوست و مسلمان ایران جمهوری اسلامی ارتباطات دارید برید خودتون باش حل کنید. ولی اگه واقعا میخواد جمهوری اسلامی بره کشورهای عربی، شما باید بیاد این جنگ و هزینه هاشو پرداخت کنید.
شما باید بیاید از نفوذتون در ایران استفاده کنید. شما باید بیاید آدمایی که در ایران دارید رو بهشون رشوه بدید، این ور جمهوری اسلامی ریزی به هم. شمایی که باید مردم ایران رو مسلح کنید. از طریق شما اتفاق میفته این قضیه. و اگه این کشورها مثل عربستان سعودی که به نعل بزنن یکی به میخ، مثل قطر، الان قطریا دوباره نگوشیتراشون رو فرستادن تهران، اونم به هیچ جایی نمیرسه. من خیالم راحت از این قضیه، ولی از ترس اینکه قطری‌ها یا جمهوری اسلامی بهشون حمله نکنه سعی میکنن این داستان رو زنده نگه دارن. باید تصمیم بگیرن، یا باید وارد این نظم نوین خاورمیانه بشن رسما، یا اینکه خودشون باید راه خودشون رو پیدا کنن و سعی کنن با جمهوری اسلامی توافق کنن. و این مسئله رو دونالد ترامپ الان توی لول عملی داره بهشون نشون میده. به نظر من بخش بسیار عمده ای از انتظار آقای ترامپ هم برای اینکه مذاکره کنه با جمهوری اسلامی به خاطر جمهوری اسلامی نه، به خاطر این کشورهای عربی بود. این کشورهای عربی بالاخره تصمیمشون رو بگیرن که میخوان کجا برن. الان امارات تصمیمش گرفته، قطر بیشتر به سمت جمهوری اسلامی و عربستان کانفیوز و گیج، نمیدونن به کدوم سمت میخوان برن. اینا تکلیف خودشون رو مشخص کنن. توی این دور از حملاتی که به جمهوری اسلامی انجام شده، اسرائیل نشست بیرون، عمدن آمریکایی‌ها بهش گفتن شما فعلا بشین بیرون، وایسا نگاه کنیم ما داریم چیکار میکنیم. دلیلش هم اینه که اگر یه وقتی داستان خاصی یه لول بالاتر بره، اسرائیل هم وقت میتونه وارد شه. تا حالا تو این چند روز اسرائیل زد آمریکا نشست بیرون، حالا آمریکا زد اسرائیل نشست بیرون. یه سیگنال واضحی به جمهوری اسلامیه که اگه یهویی به یه جایی بخوای برسی که خطوط قرمز رو رد بکنی، دوتایی میریزیم سرت دوباره. و اینم سیگنالی که تهران فقط منطق زور میفهمه. فقط تهران فقط منطق زور میفهمه. کل سیستم های پدافندی که دوباره از چین خریده بودن دود شد رفت هوا. چینی هم بهشون جنس بنجل دادن. چینی هم احمق نیستن، نمیان جنس خوبشون رو بدن به جمهوری اسلامی بعد فردا سقوط کنه بیفته دست اسرائیلیا و آمریکایی‌ها. تکنولوژی برترشون رو دارن بدن به یه مشت سپاهی دزد. معلومه نمیکنن، اونم جنس بنجلشون رو میدن. اینا چی میفهمن؟ یارو واقعا نمیفهمه. اون پیجری که دستش بوده 6 ماه میرفتن این ور اون ور، همش توش بمب بوده، اینا نفهمیدن، همشون ترکید، دستشون پاشون حالت تناسلیشون اگه چیزی داشتن اما بین رفت. اینو نمیفهمن واقعا. محتاجن، وابستن، خودشون از لحاظ تکنولوژیک بسیار ضعیفن، توانایی خاصی ندارن برای اینکه بخوان این جنگ رو ببرن به مرحله بعد. توان اینو ندارن که بخوان پشت سر هم این ضرباهنگ داستان رو تعیین کنن. ضرباهنگ دست آمریکا و اسرائیل کماکان، اگه احتیاج داشته باشه میدونتشون. و فعلا الان در آمریکا میگویند که این حملات پایان رسیده، ولی هنوز ما لیست کاملی از این که به کجا حمله شده و چه اتفاقاتی افتاده نداریم. احتمالا فردا صبح پیتکست، جنرال دنکن میان در مورد این قضیه توضیح میدن. صبح احتمالا این کنفرانس خبری خواهد بود، پنتاگون نگاه میکنیم ببینیم داستان چیه، کجا رو زدن. یه سری آمارا در اومده، یه سری چیزا ما شنیدیم از اینکه به کجا حمله شده، هنوز تایید نشده است. حمله به عربستان هم تایید نشده است، ولی من سورسایی که دارم مطمئنم که جمهوری اسلامی حتما بهشون حمله کرده و عربستان ترجیح داده که فعلا مثل کپک سرشو بکنه تو برف و بگه که نه این اتفاق نیفتاده. به خاطری که اگر قبول کنن که به خاکشون حمله شده، مجبورن که واکنش نشون بدن و عربستان واقعا قد این حرفا نیست که بتونه واکنشی نشون بده به جمهوری اسلامی. واقعا سپاسگزارم از همه دوستانی که در این ساعت شب در واشنگتن و صبح بسیار زود در ایران اومدن پای این لایف. خیلی از دوستان الان کامنت هایی که واسه من میذارن از داخل ایران. خوشحالم که هنوز اینترنت در داخل ایران وصله. خوشحالم که ما واقعا الان هنوز این ارتباط با بچهای داخل ایران داریم. بعید میدونم که جمهوری اسلامی فعلا اینترنت رو کامل دوباره قطع کنه. دلیل اینکه جمهوری اسلامی اینترنت رو باز کرد به خاطر مردم نبود، به خاطر که همه بیزنس ها خوابیده بود. هیچکی نمیتونست بیزنس کنه، اینا هم نمیتونستن اجاره هاشون رو جمع کنن. بیشتر اون پاساژها و مغازه‌هایی که وجود داره مال سپاهه، مال آخونداست، مال جمهوری اسلامیه. اگه یه کسی که کاسبه اونجا تکر رو بکشه پایین ترتیب کنه، اینا هم نمیتونن اجارهشون رو بگیرن و مجبورن اینترنت رو باز نگه دارن. حالا سرعتش رو بالا پایین میکنن، یه سری فیلترینگ ها رو بالا پایین میکنن، اما مجبورن فعلا اینترنت رو باز نگه دارن. اما مطمئنم فعلا حالا اینترنت قطع نمیشه. سپاسگزارم از همتون که یک لایو دیگه رو با هم بودید. فردا باز میگردیم با لایو دیگه.
اطلاعات بیشتری در مورد این وضعیت نیمه جنگ نیمه آتش بس بهتون بدیم. سپاسگزارم از همتون بار دیگه. تا لایو دیگه، جاوید چاپ، آینده ایران و بدرود.